نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. سلام، من قاسم قربانی هستم، میزبان شما در شهرنامه. تا حالا فکر کردین چرا شاهنامه با نام خداوند جان و خرد شروع میشه؟ یا چرا پهلوانان اساطیری ایران برخلاف اساطیر یونان و جاهای دیگه اینقدر به عدالت و اخلاق پایبندن؟ شده به این فکر کنید که چرا خیلی از شهرها و روستاهای ما و حتی هند و پاکستان و تاجیکستان و ترکمنستان پسوند آباد دارن، مثل خرم آباد، اسلام آباد، حیدرآباد، عشق آباد؟ پاسخ این سوالا رو توی زندگی و تعالیم کسی جستجو میکنیم که با ظهورش جهان دگرگون شد و هویت و ایده ایران ساخته شد، یعنی زرتشت. به نام خدای جهان آفرین، به نام خدای جهان آفرین، به پیش جوانان ایران زمین، به پیش جوانان ایران زمین، به میدان برآیید و گامی زنید، به ذهن زمان نقش نامی زنید. به میدان برآیید، به میدان برآیید، گامی زنید. شهرنامه فصل دوم، قسمت 12، زرتشت پدر ایران باستان. بخش اول. حدود 1 سال از ضبط آخرین قسمت تاریخ اساطیری ایران میگذره. مدتی این مثنوی تأخیر شد، مهلتی بایست تا خون شیر شد. توی این 1 سال به اندازه چند سال مو سپید کردم و الان به هر حال خیلی خوشحالم که میتونم خدمت شما باشم و با هم دیگه قسمت‌های دیگری از تاریخ اساطیری ایران و شهرنامه رو دنبال بکنیم و همراهی بکنیم. توی قسمت 11 از تاریخ اساطیری ایران به پایان سومین دوره 3000 ساله از تاریخ 12000 ساله اساطیری رسیدیم. یه نقطه عطف خیلی مهم، یعنی جایی که زرتشت ظهور کرد و آغازی شد بر پایان جولان دادن شهر توی جهان. توی این قسمت و چند قسمت آینده می‌خواهیم مروری بر زندگی و آموزه های اشوزرتشت پیامبر ایران باستان داشته باشیم. فقط قبلش این نکته رو باید تذکر بدم که طبیعتاً چند قسمت از یه برنامه یوتیوبی برای شناخت یک دین کهن کافی نیست. البته ما همه تلاش خودمون رو اینجا کردیم که برنامه به اندازه کافی عمیق و آموزنده باشه و اطلاعات اولیه و تحلیل‌های خوب و دست اولی در اختیار شما بذاره. برنامه توی 2 نسخه آماده شده. نسخه کوتاه‌تر مخصوص کساییه که صرفاً میخوان با زندگی زرتشت و کلیات این دین آشنا بشن. نسخه بلندتر برای کساییه که علاوه بر اون اطلاعات اولیه میخوان تحلیل‌های فلسفی و فرامتنی هم از دین زرتشتی داشته باشن. امیدوارم که شما هم جز اون دسته‌ای باشید که اون نسخه بلندتر رو انتخاب میکنید و بیشتر با ما همراه باشید. خب بریم ببینیم که زرتشت توی چه دنیایی ظهور کرد و قبل از زرتشت مردم فلات ایران چطور زندگی میکردن. تصور کنید توی یه دنیایی زندگی میکنیم که برای هر چیزی یه خدایی وجود داره. خدای جنگ، خدای بارون، خدای آفتاب، خدای درختان، خدای کشاورزی و انواع و اقسام خدایان. وقتی میخوایم به جنگ بریم باید خدای جنگ رو نیایش بکنیم. وقتی میخوایم کشاورزی بکنیم باید خدایان مربوط به زمین و کشاورزی و باروری رو ستایش بکنیم. توی همچین جهانی هر قسمت از جهان توسط یه خدا اداره میشه. خدایان برای اینکه بتونن از قدرت‌های فوق‌العاده و ماوراییشون استفاده بکنن باید نیایش بشن تا برکتشون به زندگی ما جاری بشه. برای این کار نیاز به کسایی داریم که ارتباط بین ما و اون خدایان رو برقرار بکنن. پس یه سری آدم هستن که نقش جادوگر یا کاهن قبیله رو بازی میکنن و یه جورایی سیم ما رو به اون خدایان وصل میکنن. توی این جهان فرضی زندگی ما خیلی به خانواده و قبیلمون وابسته است. برای همین خدایان ما پشتیبان قبیله و شهر و دیار ما هستن. بقیه اقوام هم برای خودشون یه خدایانی دارن که پشتیبان قبیله و شهر خودشونن. در واقع اگر ما یه خدای مشترک داشتیم مثلا میشدیم یه ملت دیگه. ما این قبیله نبودیم، اون قبیله نبود. حالا که جداییم پس حتما خداهامون هم با هم دیگه متفاوتن.
این یه باور جا افتاده توی جهان باستان بود. مثلا قرآن توی داستان حضرت موسی میگه که وقتی موسی به فرعون گفت خدای شما و پدران شما همون خدای ماست و همون خدای همه است، فرعون از شدت تعجب شروع کرد به خندیدن و مسخره کردن. اصلا خیلی براش عجیب بود، مگه میشه که خدایان ما و خدایان شما بدبخت بیچاره‌ها یکی باشن؟ خب طبیعتا توی همچین جهانی ما باید دعا بکنیم که خدایان ما از خدایان اون قبیله‌ای قدرتمندتر باشن. وضعیت پیش از ظهور زرتشت دقیقاً همچین وضعیتی بود. خدایان مردم ساکن توی منطقه ایران ویج یا همون آریانا و اجه که زرتشت توی اونجا ظهور میکنه یه همچین حالتی داشتن. کاهنان اون دنیای باستان که بهشون میگفتن مغ، قدرت زیاد و معابد متعددی داشتن. واژه مجیک از همین کلمه مغ میاد که به اون کاهنان این منطقه گفته میشده. پادشاهانی که اونها رو کاویان یا کیانیان میگفتن اداره امور رو توی اون منطقه در دست داشتن و با مشاوره و راهنمایی این کاهنان زندگی مردم رو اداره میکردن. اگه سریال جومونگ رو یادتون باشه، کنار هر پادشاهی یه گروهی از این خانمایی بودن که مثل بانو یومیول ارتباط پادشاه رو با دنیای ماورا برقرار میکردن و پیش بینی میکردن که چه اتفاقاتی میفته، مشاوره میکردن که چی کار باید بکنن. اینا همون کاهنان و مغان دنیای باستان هستن. این سبک از زندگی تقریباً به صورت مشابه توی تمام دنیای باستان وجود داشت. توی یونان خدایان خودشونو داشتن، توی ایران خدایان خودشون، توی مصر همینطور، چین و هند و بقیه جهان به همین شکل. خلاصه هر قومی کمابیش خدایان خودشونو داشتن و آیین‌های خودشونو از طریق جادوگران و کاهنان انجام میدادن. خدایان ایران باستان و هندیان باستان خیلی شبیه به هم بودن، به این علت که اصلا این دوتا قوم از یک ریشه واحد بودن. از نظر اسطوره‌شناسای اروپایی مثل دومزیل فرانسوی، خدایان اقوام هند و ایرانی به 3 طبقه تقسیم می شدن. طبقه اول خدایان فرمانروا و روحانی بودن که به اونها اسوره یا اهوره گفته می شد، مثل ورونه توی هند و اهورامزدا توی ایران. دسته دوم خدایان ارتشدار و جنگجو بودن که بهشون دعوه یا همون دیو گفته میشد، مثل ایندرا خدای جنگ توی هند و میترا یا مهر خدای پیمان و جنگ توی ایران باستان. و دسته سوم خدایان مربوط به کشاورزی و صنعتگری و پیشه‌وری و کلاً کارهای تولیدی که این بیچاره‌ها از همون دوران باستان مقامشون خیلی پایین‌تر از اون خدایان دیگه بوده. فکر کنم توی یه جهان موازی اگه ما امروز میخواستیم برای خودمون خدایانی داشته باشیم و نظامی از خدایان بسازیم، احتمالاً توی رأس اون هرم خدایان دلال و سفته باز رو میذاشتیم. مثلا به جای اهورامزدا از اهورا بازار نام میبردیم و اونو میپرستیدیم. خب نه که حالا نمیپرستیم. بگذاریم. میترا که خدای پیمان و جنگ توی زندگی آریایی های باستانی بود خیلی اهمیت داشت. خب دلیلش هم مشخصه، چون که در واقع اون اقوام آریایی باستان بیشتر یک قوم کوچنشین و شکارچی بودن. مراسم قربانی و ذبح حیوانات به صورت گسترده برای این خدا انجام شد و توی مراسم نیایشش عصاره یک گیاه سکرآوری به نام هوم تهیه می شد و با آداب خاصی نوشیده می شد. بعضی معتقدند که توی این دوران اهورامزدا به عنوان یکی از خدایان در کنار سایر خدایان پرستیده می شد. مثل الله که قبل از اسلام اعراب به عنوان خالق جهان قبولش داشتن، اما تصورشون این بود که خدایانی که بت‌ها نمودشون بودن جهان رو اداره می‌کردن. زرتشت بعدها اسم این نوع از باور و این نوع نظام الهیاتی رو گذاشت دیو پرستی. منظور زرتشت از دیو پرستی فقط پرستش اون دسته دوم یعنی خدایان ارتشدار نبود، بلکه پرستش خدایان متعدد به صورت کلی رو بهش گفت دیو پرستی. جالب بدونیم توی قرآن هم به این نوع از باور یعنی دیو پرستی توی جهان باستان اشاره شده. یه جایی از قرآن به جای اینکه از کلمه شرک استفاده بکنه که معمولاً به این نوع از باور گفته میشه، میگه که بل کانوا یعبدون الجن. البته اینجا به جای واژه دیو از جایگزین عربیش یعنی جن استفاده شده. حالا یه سوال مهم اینه که چرا مردم دیوها و این خدایان متعدد رو میپرستیدن؟ این پرسش پاسخهای خیلی متعددی داره و بحثای فلسفی زیادی میشه سرش کرد. من فقط خیلی سریع 2 پاسخ اولیه رو مطرح میکنم.
پاسخ اول اینه که از نظر فلسفی انسان برای اینکه توی جهان حاضر بشه و بتونه با جهان ارتباط برقرار بکنه نیاز به سیستم عامل ذهنی داره. در واقع باید توی فکرش یک سیستم عاملی داشته باشه، یک طرحی از جهان داشته باشه که وقتی با اشیا مواجه میشه بتونه اشیا رو در قالب اون طرح ببینه و بشناسه و شناسایی بکنه. این طرح جهان رو در واقع برای انسان تفسیر میکنه. انسانی که نمیتونه یک پارچگی و وحدت پدیده های جهان رو درک بکنه، هنوز ذهنش به اون بلوغی نرسیده که مثلا بتونه بفهمه موج دریا با زلزله، با آتش فشان، با شهر، با انسان، با حیوان، اینا با هم دیگه ارتباط دارن. برای هر کدوم یک خدای جداگونه‌ای و یک نظام و سیستم جداگونه‌ای در نظر میگیره و بعد حالا توی یک ارتباطاتی بین اون خدایان سعی میکنه که یک پارچگی مختصری به این سیستم بده. این میشه که یک نظام شرکالود چند خدایی به وجود میاد. منتها آدمی که به کمک فلسفه، به کمک دانش، به کمک عرفان به نظامهای وحدت بخش و یک پارچه تری میرسه، این نگاه چند خدایی رو دیگه میتونه کنار بذاره، چون این پدیده‌های مختلف رو میتونه با یک سیستم عامل یک پارچه تر درک بکنه. پس در واقع دلیل اول که باعث میشه داستان‌های اساطیری اصلا پدید بیان و آفرینش از نگاه اساطیری توضیح داده بشه و تفسیر بشه، اینه که انسان بدوی، انسانی که در واقع خالق اساطیر هست، نمیتونه به صورت یک پارچه و منظم جهان رو درک بکنه. بنابراین وقتی که نظریه های پیشرفته تری میاد که میتونه جهان رو به صورت یک پارچه توصیف بکنه، مثل ادیان ابراهیمی یا آیین بودا در هند یا آیین تائو در چین، این تفکرات اساطیری کم کم کنار گذاشته میشه. همینطور فلسفه، همینطور نگرش علمی، اینها باعث میشن که این در واقع تفکرات اساطیری به نوعی کنار برن و اون یک پارچگی جهان درک بشه. اما پاسخ دوم از نظر اجتماعی و سیاسی به مسئله میپردازه. انسان یه موجودیه که سازمان‌ها و گروه‌ها و طبقاتی میسازه و یه نسبت‌هایی بینشون برقرار میکنه تا بتونه زندگی اجتماعی داشته باشه و یه نقشی توی این اجتماع ایفا بکنه. نظم‌های پایدار اجتماعی نیاز به چیزی فراتر از امور روزمره زندگی مثل خورد و خوراک و اینجور چیزا دارن. اینجاست که باورهای الهیاتی خیلی روی سیاست تأثیر میذارن. نظام‌های اجتماعی خیلی تحت تأثیر باورها و الهیات‌های ملت‌ها و دین‌های مختلفن. حتی سکولاریسم خودش یه جور الهیاته. شاید یه روز توی مثبت شهرنامه یه برنامه فقط با این موضوع ساختیم که اصلا تأثیر الهیات و نظام‌های الهیاتی مختلف، از الهیات ادیان تا الهیات ضد دینی تا حتی الهیات سکولار، بر جوامع و سازمان‌های اجتماعی چیه. اما بریم سراغ موضوع خودمون، یعنی دیوپرستی و تأثیرش توی سازمان‌های اجتماعی باستان. دیوپرستی باستانی نظم اجتماعی مخصوص خودش رو پدید می آورده و حفاظت از باورهای دیوپرستانه در واقع حفاظت از اون نظم اجتماعی که داره زندگی آدما رو میسازه. مثلا توی آریایی ها اون طبقات خدایان که گفتیم توی جامعه ظهور میکنه و طبقات اجتماعی رو میسازه. همونطور که خدایان یک نظام 3 طبقه دارن، فرمانروا و روحانی، ارتشدار و بعد کشاورزان و صنعتگران و پیشوران و مردم عادی، این نظام توی جامعه انسانی هم پدید میاد. یعنی فرمانرواها و روحانیون در طبقه اول، ارتشداران و جنگجویان در طبقه بعدی و پس از اون دیگه بقیه مردم، کشاورزان و پیشوران و صنعتگران و دیگران قرار میگیرن و یک نظم طبقاتی خیلی سفت و سختی اینجا پدید میاد. این نظام الهیاتی در واقع پشتیبان این نظم اجتماعی. همین الان توی هند تقریبا این نظام اجتماعی برقراره. توی ایران باستان این طبقات مختلف و این نظم طبقاتی اهمیت خاصی داشته. حرکت بین طبقات تقریبا امکان نداشته، نمیتونسته کسی از طبقه سوم مثلا بره توی طبقه اول یا طبقه دوم. بنابراین این نظم الهیاتی، این باورها شکل دهنده اون زندگی اجتماعیه و طبیعتا چون این زندگی اجتماعی فرصت‌ها و تهدیدهایی رو برای آدم‌ها پدید میاره، به اندازه همین اهمیت پیدا میکنه.
جالبه قرآن به عنوان یک کتابی که شاید بگیم بیشترین تحلیل و تفسیر رو از باورهای مشرکانه یا همون دیو پرستانه داره، توی یک جایی همچین تفسیر و همچین بیانی رو ارائه میده. کجا؟ توی سوره عنکبوت حضرت ابراهیم خطاب به قومش یک همچین چیزی رو میگه میدونید چرا شما بت پرستی و اینجور تفکرات اساطیری رو انتخاب کردید؟ چون که این تفکرات به شما کمک میکنه که یک مودت‌های اجتماعی بسازید. و قال انما اتخذتم من دون الله اوثانا مودة بینکم فی الحیات دنیا، یعنی این بت‌ها رو، این خدایان متعدد رو شما قرار دادید توی این زندگیتون چون یک مودت‌ها و سازمان‌های اجتماعی براتون توی زندگی دنیایی میسازه. توی چنین شرایطی که زرتشت پا به عرصه وجود میذاره و به تنهایی به جنگ دیو پرستی و نظام طبقاتی حاصل از اون میره. تاریخ دقیق تولد زرتشت یکی از معماهای سخت و پیچیده تاریخه. بعضی از منابع تاریخ تولدش حدود 660 سال قبل از میلاد ذکر کردن، در حالی که دیدگاه دیگری تولدش رو مربوط به 1000 سال قبل از میلاد مسیح میدونن. مثل زمان تولدش، محل تولد زرتشت هم محل بحثه. برخی از منابع محل تولدش رو توی غرب ایران یعنی آذرآبادگان یا همون آذربایجان میدونن و برخی دیگر توی شرق یا شمال شرقی ایران مثل مناطق خوارزم یا بلخ گفتن. البته به نظر میرسه که منطقه شرق درست‌تر باشه و قطعاً تبلیغ زرتشت در شرق ایران یعنی در همون منطقه بلخ و خوارزم اتفاق افتاده، جایی که احتمال خیلی زیاد ایران ویج در اونجا قرار داشته. زرتشت به معنای کسیه که دارای شتران زرده یا دارای شتران کهنساله. او از خاندان سپیدمانه. نام پدر و مادرش یعنی دغدو و هوروشسب نشون میده که توی یک محیط کشاورزی و دهقانی بزرگ شده. بر اساس روایات باستانی زرتشت توی سن 20 سالگی خانواده و وطن خودش رو ترک کرد و به جستجوی رازهای هستی پرداخت. گویند روزی زرتشت جوان در انجمنی از دانایان پرسش کرد که نیکوترین کاری که شایسته آسایش روان باشد چیست؟ در پاسخ گفتند سیر کردن گرسنگان، خوراک دادن به چارپایان، فروزان داشتن آتش، افشردن شیره هوم و پرستش دیوان بهترین کارهاست. زرتشت در این سخن اندیشه کرد و گفت از این همه 4 کار نخستین را که در خور مردمی دادگر و روانی آموزیده است میتوان پذیرفت، مگر پرستش دیوان که کاری است دشوار و جان بهشتی از آن بیزار. خلاصه توی سن 30 سالگی، زمانی که برای نیایش به کناره رود دایتی رفته بود، برای اولین بار با وهومنه یا همون امشاسپند بهمن ملاقات میکنه. این ملاقات آغاز یک سفر معنوی معراجگونه است. زرتشت توی این سفر همراه با بهمن جهان گیتی یعنی همین دنیای مادی رو پشت سر میذاره و به جهان مینو که جهان فراسو هست پا میگذاره و به ملاقات با اهورامزدا مشرف میشه. زرتشت یک جهانی رو میبینه غرق در نور. اون به مشاهده امشاسپندان نائل میشه، تجلیات نورانی خداوند، موجوداتی که نور محضند و هیچ سایه‌ای نداشتن. توی قسمت تاریخ اساطیری درباره امشاسپندان توضیح داده بودیم. این مشاهده توی گاهان اوستا اینطور بیان میشه: من مانند وخشور پاک تو را ای اهورامزدا می ستایم. وقتی که بهمن نزد من آمد و از من پرسش کرد کیستی و به که وابسته ای و نشانی تو در این روزگار چیست، من به او گفتم من زرتشتم، دشمن دروغ که تا غایت توانایی وجود با دروغ نبرد می کنم و پشتیبان نیرومند راستگویانم و سرانجام به عالم بی پایان خواهم رسید و در آنجا تو را ای مزدا ستایش خواهم کرد و نغمه ها به یاد تو خواهم سرود. خب بیاین خودمون رو جای قهرمان قصه یعنی زرتشت بذاریم. هدف ما اینه که به جای خدایان و دیوان متعدد یکی رو به عنوان خدای یگانه معرفی بکنیم. پیشنهاد شما چیه؟ زرتشت گفت به جای این همه دیو اهورامزدا رو بپرستید. اهورا یعنی سرور و مزدا یعنی خرد. مهمترین ویژگی خدای یگانه کیش مزدا پرستی خرده. انتخاب اهورامزدا به عنوان خدای یگانه انتخاب بسیار مناسب و خردمندانه‌ای به نظر میرسه. کار ویژه خرد اینه که بین عناصری که به ظاهر
متفاوت و پراکنده و متعددن، یک پارچگی و وحدت و یگانگی برقرار میکنه. دانشمند و فیلسوف عارف که توی فرهنگ ایرانی به همشون حکیم گفته میشه، کارشون اصلا رسیدن از کثرت به وحدت و یگانگیه. دانشمند قانونایی بیان میکنه که میشه باش میلیاردها حادثه متعدد توی یه نظام یکپارچه تفسیر کرد. فیلسوف کلی ترین قاعده های هستی رو میگه که ابدی و ضروری و یکپارچه‌اند و عارف همه کسرات رو جلوه یک موجود واحد میبینه. اینه که انتخاب مزدا یا خرد، خداوند خرد، به عنوان خدای یگانه که قرار جهان رو از اون کثرت نظام دیو پرستی در بیاره و یک نظام توحیدی یگانه ارائه بده، بسیار بسیار انتخاب درست و بجایی. الان میتونیم به این پرسش پاسخ بدیم که چرا شاهنامه با نام خداوند جان و خرد آغاز میشه. توی حکمت ایرانی خرد جایگاه خیلی ویژه‌ای داره. کار ویژه خرد و حکمت اینه که میتونه باعث تعادل گیتی بشه و امور به ظاهر متضاد و متفاوت رو به سامان برسونه. به قول حکیم توس، خرد بهتر از هرچه ایزد بداد، ستایش خرد را به از راه داد. خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دست گیرد به هر دو سرای. از او شادمانی و زویت غمیست، و زویت فزونی و زویت کمیست. حالا به نظر شما با کدوم ایده بهتر میشه شهر و تمدن ساخت؟ با نظام دیو پرستانه یا با نظام توحیدی مزدایی؟ به نظر من ویدیو رو همینجا یک کمی نگه دارید و به این مسئله فکر بکنید که کدوم یکی از این دوتا نظام مناسب ترن برای ساخت شهر و تمدن. همینطور فکر بکنید تاریخ گذشته کشور خودمون رو مرور بکنیم، ببینیم که کجاها این یادگار زرتشت بروز و ظهور بیشتری داشته. آیا اونجاهایی که خرد ظهور بیشتری داشته، تجلی بیشتری در جامعه و در فرهنگ ما داشته، ما موفق تر نبودیم؟ آیا اونجاهایی که خرد یه مقداری کم شده، توی عرصه عمومی به محاق رفته، ما به لحاظ اجتماعی و تاریخی در ضعف و افول نرفتیم؟ به این فکر بکنید و فکرتون رو با ما در میان بذارید. برگردیم به قصه. زرتشت بعد از 10 سال کشف و شهود به بین مردم برگشت تا آیین مزد یسنایی، یعنی همون مزدا پرستی رو تبلیغ بکنه و گسترش بده. اما طبیعتاً ابتدای کار مغان و کاهنان و جادوگران باش مخالفت کردند، چون اینها حافظان و منفعتبران از اون نظام دیو پرستانه بودن. طبیعتاً نمی‌اومدن جای خودشون رو به کس دیگری بدن. مردم هم به دعوت زرتشت خیلی گوش ندادن. بعد از 10 دهه فقط عموزاده‌اش دعوت زرتشت رو قبول میکنه. دلیلش هم مشخصه. ایده‌ای که زرتشت منادیش بود کل ساختارهای قدرت رو به هم میریخت و یک جامعه جدیدی درست میکرد. طبیعیه که قانون اینرسی توی جوامع هم وجود داره، یعنی نظم قبلی سعی میکنه که قدرت خودش رو حفظ بکنه و در برابر این امر تازه بسیار بسیار ساختار شکنانه بایسته. ویشتاز پادشاه مناطق شرقی ایران بود که توی متون اوستایی و اساطیر مبتنی بر آیین زرتشتی شخصیت بسیار مقدسیه و دلیلش هم اینه که نقش خیلی مهمی توی گسترش آیین زرتشت داشت. این آقای ویشتاس همون گشتاسپ شاهنامه است، پدر اسفندیار، که البته توی شاهنامه برعکس متون زرتشتی چهره بسیار منفی، خودخواه و زشتی داره. روایت اسطوره‌ای میگه که زرتشت بعد از ملاقات با گشتاسپ ابتدا و مخالفت کاهنان دربار روبرو شد. طبیعی هم هست. کاهنان و مغان بهتر از هر کسی قدرت سخنان نو و ساختار شکنانه زرتشت رو درک میکردن. این بود که زرتشت رو انداختن زندان. زرتشت توی زندانه که اتفاق عجیبی میفته. بر اساس نقلای اساطیری یه روز که مهتر اسبای گشتاسپ به استبل میره، متوجه یک اتفاق شگفت انگیز میشه. دست و پای اسب بسیار محبوب و سیاه ویشتاسپ توی شکمش فرو رفته. جادوگران و مغان و طبیبان روزگار زور خودشون رو میزنن که اینو درمان بکنن، اما اتفاق عادی نیست، از پسش بر نمیاد. ویشتاسپ که عاشق این اسبشه ناراحت و غمگین میشه و اصلا لب به غذا نمیزنه.
علاقه ویشتاس به اسبش حتی توی اسمش میتونیم ببینیم. این اسبی که آخر اسمش هست همون اسب خودمونه. و اصلا علاقه یک انسان توی دوران گذشته، اونم یک پادشاه و فرمانروا، به اسب رو با هیچی توی زندگی خودمون مقایسه نکنید. اسب یک موجود بسیار مهم و با اهمیتی بوده. اونم یک اسب مثلا نژاده و اصیل که شکل و قیافه خاصی داره، جلال و جبروتی داره، سرعت داره، اصلا با سوارش یکی میشه. خلاصه این معشوق آقای ویشتاسپ دوچار مشکل شده، یک مشکل خیلی شگفت انگیزی که اصلا عادی نیست. خلاصه همه چیز مملکت میره روی هوا به خاطر این مشکلی که برای این اسب پیش اومده، تا اینکه زرتشت از زندان پیام میرسونه که من میتونم این اسب رو شفا بدم. وقتی که زرتشت رو میبرن پیش اسب، نیایش میکنه و دست راست اسب رو نوازش میکنه. دست راست اسب آروم آروم از توی شکمش خارج میشه. ویشتاسپ که این معجزه رو میبینه به زرتشت ایمان میاره و ازش میخواد که درمان رو ادامه بده. زرتشت به همین ترتیب پای راست، پای چپ و دست چپ اسب از شکمش خارج میکنه. اینطور میشه که همسر ویشتاسپ، اسفندیار پسرش و پسر دیگرش یعنی پشوتن هم به زرتشت ایمان میارن. بعد از اینکه گشتاسپ دعوت زرتشت رو میپذیره، درباریان و بقیه اعضای خانواده‌اش هم به این آیین گرایش پیدا میکنن. توی این دوره شخصیت‌هایی مثل اسفندیار و جاماسپ نقش خیلی مهمی توی انتشار آیین زرتشتی ایفا میکنن و از اینجاست که زرتشت از غربت و تنهایی بیرون میاد، توی دربار حامیان قدرتمندی پیدا میکنه و آیین زرتشتی گسترشش در پهنه فلات ایران آغاز میشه. بر اساس روایت اساطیری گشتاسپ 4 آرزوی خودش رو طرح میکنه و از زرتشت میخواد که این آرزوها برآورده بشه. 4 تا آرزوش اینه که بهشت رو ببینه، جاودانه بشه، رویینتن بشه و به همه دانش‌ها و حکمت‌ها دست پیدا بکنه. زرتشت به درگاه اهورامزدا دعا میکنه و به گشتاسپ و همون ویشتاسپ میگه که خودت به تنهایی نمیتونی همه این مواهب رو داشته باشی، اما میتونی این موهبت‌ها رو به دیگران ببخشی. ویشتاسپ به دستور زرتشت آیین درون رو برگزار میکنه. یعنی چی؟ آیین درون یه آیینیه که طی اون شراب و گل و انار و شیر با آداب خاصی سر سفره گذاشته میشه. ویشتاسپ شراب رو میخوره و به خواب میره و توی این خواب مکاشفه‌ای براش رخ میده و بهشت و جایگاه خودش رو توی اون مشاهده میکنه. جاماسپ که وزیر ویشتاسپ گل رو بو میکنه و به سرچشمه دانش و حکمت وصل میشه. اسفندیار انار رو میخوره و رویینتن میشه. این داستان توی شاهنامه نیومده، توی شاهنامه گفته نشده که اسفندیار چطور رویینتن شد. داستانش اینه. و پشوتن فرزند دیگر ویشتاسپ و برادر اسفندیار شیر رو میخوره و عمر جاودان پیدا میکنه. زرتشت با همکاری ویشتاسپ 20 سال به ترویج مزداپرستی و مبارزه با دیو پرستی میپردازه و آیین جدیدش به سرعت توی شرق ایران یعنی همون منطقه ایرانوج گسترش پیدا میکنه. این آیین جدید به جای تکیه بر خدای جنگ و اساطیر باستانی اهورامزدا رو که بیش از هر چیزی توی خرد تجلی کرده در رأس امور قرار میده. وضع ابتدایی جامعه آریایی دیو پرستی بود که با زندگی کوچنشینی و شکار و جنگ مناسبت بیشتری داشت. اگه یادتون باشه توی قسمت دوم از فصل دوم گفتیم که ایرانی‌ها توی ایرانوج به مرور از اون زندگی کوچنشینی به زندگی شهری ابتدایی مبتنی بر کشاورزی تغییر وضعیت دادن. این کیش و آیین جدید یعنی آیین مزد یسنایی که یه جور یگانه پرستی درش بود کمکشون کرد که اون عادات و افکار قدیم رو بیشتر کنار بذارن و یک فرهنگ متناسب با شهرنشینی شکل بدن. در واقع این سیستم عامل جدیدی که توی ذهن و فرهنگشون شکل گرفته بود کمکشون کرد که بزرگتر فکر بکنن، جهان رو یک پارچه تر ببینن، خرد رو در زندگی استوارتر بکنن، تضادها رو بیشتر به سمت حل ببرن. و اینجا اولین جرقه های پیدایش ایران شهر رخ داد. اینجا رو میتونیم سپیده دم پیدایش ایران بدونیم. توضیح داره که عرض میکنم. هر هویت فرهنگی و ملی بستر مشترک درست میکنه که آدمایی که توی تاریخ‌ها و جغرافیاهای مختلف هستن اینا رو به هم دیگه وصل میکنه و باعث میشه یه احساس یگانگی بینشون
درست بشه. ما امروز با اینکه از نظر تاریخی چند صد سال با حمله مغول فاصله داریم، از شکست ایران و کشته شدن مردم اون موقع ایران غم زده میشیم. با اینکه اون آدما خیلی از نظر جغرافیایی و تاریخی از ما فاصله دارن. حتی از شکست و کشته شدن یک انسان توی بخارا که اصلا امروز جزء قلمرو ایران نیست هم قصه میخوریم. همینطور نسبت به یه انسانی که توی کرمانشاه یا همدان زندگی میکنه احساس همبستگی خاصی میکنیم، با اینکه اصلا اونو ندیدیم و شاید هرگز هم نبینیم. پس هر هویت فرهنگی و ملی یک بستر مشترک داره که یک نخ تسبیح مشترکی بین دسته بسیار گسترده از آدم‌ها برقرار میکنه و باعث میشه که اینا خودشون رو متعلق به یک فرهنگ، به یک ملیت، به یک خانواده ببینن. از اون طرف هویت فرهنگی و ملی یک دیگری هم در برابر خودش درست میکنه. هویت ایرانی خودش رو در برابر هویت انیرانی یا بیگانه میبینه. با ظهور زرتشت هویت جدیدی شکل گرفت که مرزای قومیتی رو در هم شکست. یعنی در واقع اون نظام خدایان متعدد که برای هر قبیله‌ای یک خدایان مختلفی بودن، این آروم آروم از بین رفت و باعث شد که اقوام و قومیت‌های متعدد و متکثری که توی پهنه ایران بودن و در واقع اون لحاف 40 تکه سرزمین اینا رو تشکیل میدن، بتونن با این آیین جدید احساس یگانگی بکنن و کم کم با هم یک ملت تشکیل بدن. ملت کی تشکیل میشه؟ وقتی که از مرحله قومگرایی، از مرحله زندگی قومی و قبیله یک دسته از مردم عبور بکنن، به هم پیوند بخورن و خودشون رو یک یگانگی ببینن، خودشون رو یگانه ببینن، یک پارچه ببینن، آرمان‌های مشترک، آرزوهای مشترک، باورهای مشترکی پیدا بکنن. این کاری بود که آیین زرتشتی تونست ایجاد بکنه. در واقع مزداپرستی بستر این که البته در یک فراخنای زمانی طولانی این اقوام متعدد به همدیگه پیوند بخورن و یک ملیت واحدی ساخته بشه رو ایجاد میکنه. از اون طرف وقتی که سنت دیو پرستی رها میشه، به عنوان دیگری و شکل شریرانه زندگی نگاه میشه، اون برادرانی که تا دیروز با همدیگه دیو پرستی میکردیم تبدیل میشن به دیگری، تبدیل میشن به بیگانه و دیگه داخل در هویت ایرانی قرار نمیگیرن، هویت انیرانی به خودشون میگیرن. توران سرزمین آریایی های باستانی مشترک با آریایی های ایران بوده. توی داستان شاهنامه هم میبینیم که در واقع تور و ایرج که نیای تورانیان و نیای ایرانیان هستن یکی هستن. منتها تورانیان آریایی هایی بودند که این هویت جدید رو نپذیرفتن، بر اون سنت دیو پرستی باقی موندن. بنابراین از اینجا به بعد توران میشه دیگری، توران میشه بیگانه، هویت دیگری به خودش میگیره و تبدیل میشه اصلا به بزرگترین دشمن ایران. و اقوام دیگری که توی پهنه ایران ساکن بودن و بیرون از این ایران ویج زندگی میکردن، وقتی مزدا پرستی رو قبول میکنن و دیو پرستی رو ترک میکنن، به مرور به در واقع این هویت ایرانی میپیوندند و با همدیگه یک بستر فراقومیتی شکل میگیره که میشه ایران شهر. اینجاست که میتونیم زرتشت رو پدر ایران به معنای واقعی کلمه بدونیم. متاسفانه کتاب‌های تاریخی رایج ایرانی بودن رو با معیار قومیت آریایی تعریف میکنن و نقش باور و فرهنگ رو توش نادیده میگیرن. توی نگاه رایجی که از دبستان تا دانشگاه به ما یاد میدن، ایرانی یعنی کسی که اجدادش از سرزمین‌های بایر و سرد سیبری مهاجرت کردن و با قلع و قم اقوام بومی توی فلات ایران ساکن شدن. یه چیزی شبیه به تشکیل دولت آمریکا که سفید پوستانی از اروپا رفتن توی یک منطقه بسیار آباد و گسترده و بزرگی، اون اقوام بومی اونجا یعنی سرخپوست ها رو از اونجا کوچوندن و منقرض کردن و دولت خودشون اونجا تشکیل دادن. یه چیزی شبیه به ایده تشکیل دولت اسرائیل، یعنی سرزمین بی مردم برای مردم بی سرزمین، که یک قومی از جای بیرون از یک سرزمینی وارد اونجا بشه، اقوام بومی رو کنار بزنه، قلع و قم بکنه
یا قتل عام بکنه یا مثلا کوچشون بده به هر طریقی و اونجا ساکن بشه. این چیزی که توی کتابای ما به ما ارائه میدن چیز شبیه به اینه. توی این تفسیر رایج گفته نمیشه که اون همه ساکنان بومی این سرزمین چی شدن، کجا رفتن. آیا به احتمال قوی ایرانیای امروز از نسل همون اقوام بومی ساکن فلات ایران یا ترکیبی از اون اقوام نیستن؟ ایرانی که اینقدر از نظر نژادی و قومی متکثر و متفاوت بوده چطور میتونه بازمانده یک نژاد واحد مهاجر باشه که از جای دیگری اومدن؟ چرا توی اساطیر ایران که تاریخ ایران شهر رو از منظر خود مردم ایران داره روایت میکنه، ایران ویج یا ایران شهر از ابتدا توی همین جایی که هست ساخته میشه و مهاجرت جز در قالب یک اشارات دوری بهش اشاره نمیشه. یه جور رمزی به مهاجرت اشاره شده. مهاجرت یک اتفاق خیلی شفافی توی اساطیر ایرانی نیست. انگار ایران از ابتدا همینجور در مرکز جهان شکل گرفته. آیا این به این معنی نیست که اقوام مهاجر بعد از اومدن به فلات ایران اون هویت مهاجر بودن رو با هویت ایرانی بودن تاق زدند؟ به نظر من ایده ایران با زرتشت بود که موفق شد چتر واحد و یک پارچه‌ای بالای اقوام و ملت‌های متکثر فلات ایران بندازه و اونا رو به مرور تبدیل به یک ملت واحد بکنه. به همین خاطره که اسم این اپیزود رو گذاشتیم زرتشت پدر ایران. برگردیم به داستان. سرانجام پدر ایران زرتشت پاک بعد از یک دوره 20 ساله‌ای که دوره ترویج و گسترش آیین مزدی اثنایی هست، در میانه یکی از جنگ‌های خونین ایران و توران، در حالی که توی آتشکده بلخ در حال نیایشه، خونش توسط سربازان دشمن به زمین میرزه. اما این فقط پایان تن زرتشت بود. ایده بنیادین زرتشت یعنی مزداپرستی و مبارزه با دیوپرستی منشأ تحولات بزرگی توی فلات ایران و کل جهان شد و زرتشت تونست جهان بعد از خودش رو به صورت کامل تغییر بده و منشأ تحولات بزرگی در کل جهان بشه. توی این قسمت به زندگی و زمانه زرتشت پرداختیم و توی قسمت‌های بعدی درباره تعالیم زرتشت صحبت خواهیم کرد و خوبه که توی فاصله این قسمت و قسمت‌های بعدی به این فکر بکنید که مزداپرستی چه تأثیری بر اخلاق، جنگ خیر و شر، معنویت درونی انسان، شعار معروف پندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک و مسائل دیگری مثل سبک زندگی انسان، تعامل انسان با دیگر انسان‌ها و تعامل انسان با محیط زیست میتونه داشته باشه. توی قسمت‌های بعدی به همه این مسائل خواهیم پرداخت. منبع ما برای تهیه این برنامه کتاب تاریخ جامع ادیان نوشته جان بایر ناس هست. همینطور کتاب تاریخ ادبیات ایران پیش از اسلام نوشته دکتر احمد تفضلی و با جمع‌آوری خانم دکتر ژاله آموزگار. منابع فرعی تهیه برنامه رو هم توی توضیحات برنامه می نویسیم. خیلی ممنون که توی این قسمت همراه ما بودید و خیلی ممنونیم که برنامه ما رو به کسانی که فکر میکنید براشون مفیده، به دوستانتون، خانواده‌تون معرفی میکنید و همینطور دعوت میکنم شما رو که توی کانال یوتیوب ما، کانال آپارات ما، کانال تلگرام ما و بقیه شبکه‌های اجتماعی عضو میشید. آدرس ما توی همه این شبکه ها هست @شهر_نامه و امیدوارم که همراه دائمی ما باشید. شما میتونید توی حامی باش، توی آدرسی که توی توضیحات هست، از ما حمایت مالی بکنید و به ما انگیزه بدید که با سرعت و دقت و قدرت بیشتری شهرنامه رو ادامه بدیم و هرچه سریعتر بتونیم برنامه رو یک روال ثابتی بهش بدیم و بیشتر شما رو ببینیم. خدا یار و نگهدار شما.